توی این سوال یک تیر داده شده. صورت سوال میگه که اگر مقدار P 480 و مقدار Q 320 باشه، مقدار A رو طوری تعیین کنید که گشتاور خمشی توی تیر در حالت مینیموم قرار داشته باشه و بعد مقدار تنش رو در این حالت، تنش ماکسیموم رو در این حالت به دست بیارید. خب برای اینکه راجع به گشتاور خمشی بتونیم صحبت بکنیم، اول لازمه که عکس‌العمل‌های تکیه‌گاه و دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. خب اینجا توی نقطه A یک عکس‌العمل FA داریم و توی نقطه D هم عکس‌العمل FD رو داریم. میتونیم یه رابطه تعادل بنویسیم. سیگما M حول A برابر با 0 حول نقطه A گشتاور میگیریم. P و Q که مقادیرش رو داریم گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنن و FD گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. پس من مینویسم مقدار P که هست 480 ضرب در فاصلش که هست نیم متر به اضافه مقدار Q که هست 320 ضرب در فاصلش که 1 متر تا نقطه A بایستی برابر باشه با FD ضرب در A. خب مقدار FD رو میتونیم از اینجا پیدا بکنیم. میشه 480 ضرب در نیم میشه 240 و 320 میشه 560. پس مقدار FD میشه 560 A. میتونیم یه سیگما FY برابر با 0 هم بنویسیم. در جهت Y بایستی تعادل برقرار باشه. P و Q هست 480 به اضافه با 320 بایستی با مقدار FD که هست 560 A به اضافه با FA برابر باشه. خب مقدار FA رو میتونیم به دست بیاریم. میشه 320 به اضافه 480 میشه مقدارش 800 منهای 560 A. 800 منهای 560 A. این میشه مقدار FA. خب حالا میتونیم دیاگرام گشتاور خمشی، نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو اگر ترسیم بخوایم بکنیم، من خطوطش رو اینجا بکشم که بتونیم دیاگرام رو ترسیمش بکنیم. خب این هم مربوط باشه به نیروی برشی. اینجا هم دیاگرام گشتاور خمشی رو ترسیمش بکنیم. خب توی نقطه A به مقدار 800 منهای 560 آم بایستی بریم بالا. خب میایم بالا. پس این مقدار هست 800 منهای 560 آم. بعد دیگه تغییراتی نداریم تا نقطه P. نقطه P به اندازه 480 تا بایستی بریم پایین. فرض میکنیم که این نقطه 480 تا اومده باشه پایین، یعنی این ارتفاع هست 480. خب این ارتفاع هست 480. بعدش دیگه تغییراتی نداریم تا FD به مقدار 560 اوم بایستی بریم بالا. مثلا فرض میکنیم اینجا باشه. پس این ارتفاع هست 560 اوم و بعد در نقطه انتها نقطه Q بایستی به مقدار Q که هست 320 بیایم پایین. 320 بیایم پایین. خب برای اینکه این دیاگرام نیروی برشی. حالا دیاگرام گشتاور خمشی به چه شکلی میشه؟ یه سطح مثبت اینجا داریم، پس یه همچین نقطه‌ای بایستی، یه همچین خطی بایستی بکشیم و بعد یک سطح منفی خواهیم داشت. خب این سطح منفی و بعد بایستی سطح مثبتی رو اضافه کنیم بهش که به صفر برسه، چون ابتدا و انتها گشتاور صفر هست. پس دیاگرام گشتاور خمشی به این شکل میشه. حالا برای اینکه گشتاور خمشی در این تیر در حالت مینیموم قرار داشته باشه، بایستی مقدار A رو طوری تعیین کنیم که گشتاور خمشی توی نقطه ماکس و نقطه مینیموم برابر هم باشن. چون A رو که کم و زیاد بکنیم میتونه به نقطه در اصل D و نقطه C گشتاور خمشی ها رو کم و زیاد کنه. هر چقدر A رو زیادتر بکنیم نقطه C گشتاورش میره بالا و نقطه D میاد پایین و هر چقدر A رو کم بکنیم نقطه D زیاد میشه و نقطه C کم میشه. پس بهتره که بر مینیمم حالت وقتی اتفاق بیفته که گشتاور خمشی ماکسیموم و مینیموم با هم دیگه برابر باشه. پس من گشتاور خمشی C و D رو با هم مساوی قرار میدم. خب گشتاور خمشی تو نقطه C چجوری به دست میاد؟ توی نقطه C گشتاور خمشی میشه سطح زیر نمودار. این سطح زیر نمودار رو اگر من مقدارش رو بنویسم، گشتاور توی نقطه C به دست میاد. خب سطح زیر نمودار میشه ارتفاعش ضرب در طولش که
500 میلیمتر هست. پس توی نقطه C گشت آوری که داریم به چه شکلی هست؟ 800 منهای 560 اوم ضرب در طولش که هست نیم. این میشه گشت آور خمشی تو نقطه C. خب گشت آور خمشی تو نقطه D رو چجوری پیدا کنیم؟ خب میتونیم از سمت دیگه نمودار استفاده کنیم. از این سمت سطح زیر نمودار نیروی برشی گشت آور خمشی رو به ما میده. خب این مقدار میشه 320 ضرب در فاصله. پس برابر با 320 فاصلش میشه 1 منهای آ. 1 متر منهای آ. 1 منهای آ میشه فاصله. خب میتونیم این رابطه رو حل بکنیم و مقدار آ رو به دست بیاریم. ضرب بکنم پرانتز رو میشه 400 منهای 280 اوم. نیم رو ضرب کردم توش برابر با 320 منهای 320 آ. خب 320 رو با این 400 ساده میکنیم میشه 80 تا و همه رو توی یه دونه آ هم ضرب میکنیم. همه ی رابطه رو میشه 80 آ منهای 280 مساویه با منهای 320 آ2. میتونیم 320 آ2 رو هم ببریم سمت دیگه تساوی میشه 320 آ2 به اضافه 80 آ منهای 280 برابر با 0. خب یک معادله درجه 2 هست. صفرها رو از همه طرفین میتونیم بزنیم. این صفرها ساده میشه، همه به 10 ساده میشه. همه رو میتونیم به 4 هم ساده بکنیم. میشه 8 آ2 به اضافه با 2 منهای با 7 به اضافه 2 آ منهای با 7 برابر با 0. خب یک معادله درجه 2 هست. میتونیم ریشه هاش رو پیدا بکنیم. آ برابر هست با منهای این ضریب منهای 2 به اضافه و منهای رادیکال این ضریب به توان 2 میشه 4 منهای با 4 ضرب در 8 ضرب در منهای 7. پس به اضافه 7ش میکنیم تقسیم بر 2 ضرب در 8 تقسیم بر 2 ضرب در 8. این رابطه پیدا کردن ریشه های یک معادله درجه 2 هست. خب مقدار منفی رادیکال به درد نمیخوره چون آ نمیتونه مقدارش منفی باشه و فقط بایستی مقدار مثبت رو در نظر بگیریم. اگر آ مثبت رو حساب بکنیم مقدار آ میشه ممیز 819 صدم متر یا به اصطلاح 819 میلی متر. خب این مقدار آ. حالا قسمت بعدی مسئله میگه تنش ماکسیموم رو پیدا بکنه. خب تنش ماکسیموم توی نقاط C یا D اتفاق میفته چون الان با هم برابر هم هستن. میتونیم مقدار گشتاور از یکی از این نقاط پیدا کنیم. مثلا گشتاور رو برای نقطه D در نظر میگیرم. پس مینویسم سیگما برابر با MCIO. خب سیگما برابر با M رو از این قسمت نمودار پیدا میکنم برابر با 320 ضرب در فاصلش هم بود 1 منهای آ رو داریم ممیز 819 ضرب در C فاصله. خب سطح مقطع رو اینجا داریم. فاصله میشود 18 تقسیم بر 2 میشه 9. پس ضرب در 9 میلیمتر ضرب در 9 ضرب در 10 به توان منهای 3 هم میذارم برای اینکه تبدیل به متر بشه تقسیم بر مومان اینرسی 1/12 عرضش که هست 12 ضرب در ارتفاع که هست 18 به توان 3. پس تقسیم بر 1/12 12 ضرب در 18 به توان 3 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به در اصل متر به توان 4. خب مقدار سیگما رو اگر حساب بکنیم از این رابطه مقدار سیگما به دست میاد. حساب بکنیم مقدار سیگما به دست میاد 89.5 مگا پاسکال. این هم مقدار تنش ماکسیموم که در نقاط C یا D اتفاق میفته.